درود بر همه شما عزیزان. امروز در خدمت تجربه‌گری هستیم که تجارب شهودی بسیار داشتند و ما ازشون خواهش میکنیم که برای ما تعریف کنن آن چیزی که براشون اتفاق افتاده. فقط قبل از اینکه شروع کنیم ازتون میخوام که ویدیو رو لایک کنید. این ویدیو رو لایک که میکنید این بیشتر پیشنهاد داده میشه و این ویدیو بیشتر نمایش داده میشه. خیلی ممنونم از لطفی که انجام میدید. خانم شاهسوند، ما در خدمت شما هستیم. سلام آقای باقرزاده. من واقعیتش از 2 سالگی شروع شد. این حالا شهودات اسمشو بذاریم چی بذاریم، که ما تو شهر تبریز بودیم و دایی بنده توش خط مقدم زمان جنگ بود. من متولد 64 هستم، فکر کنم 66 اینا بود، سال 66 که دایی بنده تو خط مقدم که جنگ می‌کردن فاصلش با تبریز خیلی زیاد بود. بزرگتر که شدم مامانم چون تعریف میکرد این صحنه جلوی چشم من میومد که بله واقعیت داره و زنده به صورت زنده همیشه اون تصویر جلوی چشم هست، یادم میفته. این بود که من 2 سالم بود و میدیدم که روی بین توی اتاق، نه اینکه مثلا جای خاصی، توی اتاق بین زمین و آسمون تصویر دایم کامل توی یه حاله مثلا حالت دایره وار داخل اون دایره دایم ظاهر میشد با لباس سربازی و کوله پشتی. بعد مادرم میگفتن که به محض اینکه مثلا شما میگفتی که دایی داره میاد، بعد 2 ساعت بعدش دایی واقعا زنگ در رو میزد و میومد. دیگه من تعجب کردم این بچه از کجا میدونه. بعد دوباره مثلا حالا دایی میومد و میرفت، مثلا بعد چندین ماه طول میکشید تا بیاد مثلا خونه. خودش هم مثلا 8 خواهر داشت. حالا تلفن و اینا نبود که مثلا خبر بده از قبلش، اون زمان 66 اینا. بعد میگه مثلا چند ماه میگذشت این بخواد مثلا بیاد خونه یکی از خواهراش اتفاقی، میگه اون روز که مثلا 2 ساعت 3 ساعت قبلش تو میگفتی دایی میاد، همون روز دوباره میومد. مثلا ما تعجب میکردیم بچه از کجا میتونه. بعد میگه یه بار پرسیدم، گفتم که دایی داره میاد، ازت پرسیدم میاد، گفتی نه. دیدم ولی دایی داره میاد، از کوچه دور مثلا از دور دارم میبینم که دایی داره میاد ولی تو میگی نه نمیاد. میگه بودو با خوشحالی رفتم به نزدیک اون شخصی که داشت فکر کردم داییته، رفتم دیدم نه پسر همسایه است. میگه هر موقع که میگفتی دایی میاد اون موقع میومد. بعد وقتی بزرگ شدم مامانم اینو تعریف کرد، من اون صحنه که دایی رو میدیدم بهشون گفتم که آره من میدیدم، زمان بچگی نگفته بودم بهشون. این یکی از اتفاق بود که برام افتاده بود. و اتفاق بعدی که برام خیلی جای سوال داره قضیه انگشتره که براتون تعریف کنم. ما میخواین از اینجا قطع کنین؟ انگشتر رو لو دادم. یکی از اتفاقات عجیبی که برام جای سواله، ما سال 83 بود، بله 83 بود، زمستون، درست این زمان که دی ماه هست، تقریبا فکر کنم دی یا بهمن بود، شهرهای آذربایجان، طرفای آذربایجان خیلی سرد هواش و برف زیادی میبارید. قبلا الانم حالا یکم کم شده. اون زمان ما میخواستیم با خانواده 3 نفری بریم خونه مثلا مادرینا که فاصله یه خیابون اون برتر مثلا فاصله داشتیم. بعد رفت خونه ویلایی بود. ما از حیاط که وارد کوچه شدیم، کوچه توضیحات رو من جز به جز میگم که مثلا شما تصور کنیم. ما وارد کوچه شدیم، نفر اول رفتن از خانواده‌ام، بعد دنبالش نفر دوم، بعد من سوم.
کوچه ظلمات بود به خاطر اینکه چراغ تیر چراغ خاموش بود و کوچه به خاطر گاز کشی که میخواستن بکنه، لوله گاز بکشن، کلا خاکی بود، یعنی آسفالت نشده بود و برف باریده بود و چند مدت مثلا یخ بندون بود، کلا زمین یخ بسته بود و کوچه تاریک تاریک. نفر سوم که من پشت سرشون داشتم میرفتم، یه چند متر، 3-4 متر اینا رفتیم. گفتم وایسین. گفتن چی شده؟ گفتم زیر زمین طلا هست. گفتن نه بابا چه طلایی، تو از کجا میدونی؟ بیا بریم، این توهم زدی اینا. گفتم نباید، من یه 100% یقین دارم که زیر زمین طلا هست. خودم هم همینطور تعجب بین تو چیز مونده بودم که چیه این قضیه. رفتم یه قلم آوردم با یه چکش، من یخو تو اون ظلمات یخو به اندازه فکر کنم 10 سانتینا کندم، رسیدم به زمین خاکی که یخ بسته بود، اونم به سختی کندم، فکر کنم 15-20 سانت کندم، رسیدم به یه انگشتر طلا. تعجبش اینجاست که مثلا نه 1 سانت اون بر نه 1 سانت این بر کنده بودم، درست رسیده بودم به طلا. بعد مشخص بود از اینکه انگشتر کهنه بود و سالیان سال بکنم 5-6 سال مثلا اونجا دفن شده بود. هممون هاج و واج نگاه میکردیم که قضیه چیه. بعد نفر اول گفت من اینو میبرم زرگری، فردا نشون میدم ببینم واقعا طلاه اینا. من گفتم یقین دارم این طلاه. برده بود چند تا نشون داده بود و گفته بودم بله طلاه، حالا بماند که بعدن حالا به نیت اون طرف پیدا نشد صاحبش و اینا، دادیم به یه فرقی که مثلا. بعد اتفاق بعدی هم خب که قبل از که بریم سراغ اتفاق بعدی، من اینجا میخواستم بدونم که از کجا متوجه شدید اونجا که الان زیر پای ما طلاست؟ این آگاهی از کجا بهتون رسید؟ صدا بود، ندا بود، همون لحظه انگار ندای درونی، حس هفتم، حس ششم هم نه، حس هفتم میگفت که زیر زمین طلا. به بس دیگه از اونجا رد شدم، اصلا جلوتر نه، اونجا میخکوب شدم، استوب کردم همونجا. بعد من حس اشیابی هم دارم، مثلا چیزی گم بشه سریع پیدا میکنم و حس طلا، اینکه یه بارم حالا نمیدونم بگم نگم، حالا یه بار من خوابام خیلی راسته، صادقه. بعد 99% خواب ببینم اتفاق میفته از بچگی. بعد یه بار من تو خواب همیشه اگه مثلا تو خواب گریه کنم یا مثلا یه چیزایی که تعبیرش یه چیز، یعنی تعبیرش رو میدونم، گریه کنم شادی به هم دست میده، یعنی خوشحال میشم از یه چیزی. من یه بار ظهر خوابیده بودم، بعد شدیداً تو خواب گریه میکردم. به محض اینکه بیدار شدم، من 1 سال 2 سال فکر کنم اون گردنبند فکر میکردم که مصنوعی رو گردنم بود، متوجه نبودم که طلای سفیده. به محض اینکه از خواب بیدار شدم گریه میکردم، با صدای گریم بیدار شدم، یه لحظه حس هفتم بگم چی بگم، حس شما نه، گفتم این که گردنم این طلاه، ببرم به زرگری نشون بدم. نمیدونستم، مثلا یه نفر کادو داده بود من، بردم نشون دادم، گفتم بله طلای سفیده. این حس هفتم خیلی اتفاق میفته برام. اصلا یه بارم همسایه‌مونو خونه‌شو دزد زده بود، بعد مامورا که اومده بودن مثلا یه چیزی رو نمیتونستن پیدا کنن، فکر کرده بودن دزد برده. من 13 سالم بود، مثلا به مامورا گفتم که اون چیزی که دنبالشین فلانجا خونه همون همسایه فلانجاه، برین از اونجا پیدا کنید. از خودم هم نه دیده بودم نه خونهشون رفته بودم نه میدونستم که کجا. همین الهام شد همون لحظه بهم، رفتم. همه مامورا دیدن که واقعا اون پولایی که میگفتن اونجا، مامانم دعوا کرد تو چرا گفتی، فکر میکنم ما مثلا خبر داشتیم مثلا یا با دزدا همکاری میکردیم، اینا اینطور الهامات بهم میشه. بعد خلاصه من کش ندم. بعد یه بار سال 96 فکر کنم بود که توی حیاط تقریبا فکر کنم از دم غروب نیم ساعت، مثلا دم غروب نه بعد غروب، مغرب، اذان مغرب، ببخشید من اشتباه گفتم، 1 ساعت اینا فکر کنم نیم ساعت گذشته بود، تاریک شده بود. بچه‌های من تو حیاط داشتن بازی میکردن و اینا.
بعد یه لحظه من حیاتمون تقریبا متر مربع حساب کنیم ویلایی بود، تقریبا 100 متری 80 متری میشد به غیر از ساختش، بنایش، حیاتش. بعد من یه لحظه دیدم چطور بگم، اون موقع اونطور تصور میکردم، فکر میکردم کره ماه اومده بین زمین و آسمان توی حیات بایستده داره شناور میره. منم همطور میخکوب شدم، این چیه خدایا؟ داخلش هم یعنی عین ماه، کره ماه که سفیده، نورانی سفید، شناور، حالت شناور رفت. منم داشتم نگاه، بچه‌هام نمیدیدن اصلا هیچ کس متوجه نبود. 3 نفر، یه بچه دیگه با بچه‌های من 3 تا بودن. بعد من هم تو دنبال کردم، میخوب دهنم هم باز بود، این چیه؟ رفت تا آخر در کوچه، کنارش چیز بود، درخت انگور، از اونجا رفت بالا دیگه، رفت پشت بون دیگه. من اینو از دیدم پنهان شد. بعد من چندین سال به چند نفر گفتم که مثلا بگن این چی، اصلا هیچکی نمیدونست که این چیه اینا. بعد اومد زندگی پس از زندگی پخش شد و اینا، متوجه شدم که این گوی نورانی بوده دیگه. حالا نمیتونم. اتفاقا این که فرمودین من دقیقا یاد یکی از تجربه گران برنامه زندگی پرزندگی افتادم. یه خانمی بودن مربوط به فصل دومشون بود و رزینکار بودن، تا این حد یادمه و اسمشون رو متاسفانه یادم نیست. ایشون دیده بودن که زمین بر اساس ستونهایی در آسمان نگه داشته شده و اون ستونها نامرئی هستن و همینطور کسی رو دیده بودن که راهنماییشون کرده بود و اون شخص به شکل یک گوی که شبیه آن چیزی که شما بیانش کردید ظاهر شده بود و حتی زمانی هم که برگشته بودن به جسمشون باز هم اون رو میدیدن و دقیقاً کاملا یاد اون افتادم. اینکه شباهت داره، تجارب خیلی جذابه، اینکه شباهت داره واقعا جذابه. احساس میکنم تجربه گران وقتی میرن اون سمت برمیگردن همشون یک چیز واحد رو دارن تعریف میکنن. مثلا من و شما با همدیگه بریم میدون اصلی شهر و یه ساختمونی هم داخل اون میدون هستش و وقتی من برمیگردم به من میگن چی دیدی؟ من میگم که رفتم اون میدون رو دیدم، مثلا یه ساختمون خیلی بلند داشتش، همه یه طبقاتش مثلا پنجره های خیلی قشنگی داشتن، رنگاشون با هم دیگه فرق میکرد. بعد شما هم برمیگردی میگن که شما چی دیدی؟ شما همون میدون بودی و شما میگی که یه باغ خیلی قشنگی داشتش، خیابونا خیلی قشنگ بودن، یه نهر آبی داشتش مثلا اونجا و اشاره‌ای به اون ساختمون نمی‌کنیم، در صورتی که هر دو یک جا بودیم و هر دو داریم یک مکان واحد رو توصیف می‌کنیم برای یک نفر، ولی کاملا متفاوته. آن چیز واحد کاملا متفاوته. احساس می‌کنم که اون سمت هم وقتی افراد میرن و وقتی برمیگردن و برای ما توضیح میدن، همشون دارن یک چیز رو توضیح میدن، همشون دارن یک اتفاق رو توضیح میدن، ولی از دریچه‌های مختلف، از نگاه‌های مختلف. این برداشتیه که من بعد از این همه مصاحبه، این برداشتی که من داشتم. خب بریم سراغ گوی نورانی رو فرمودید، بریم سراغ تجربه بعدی. بعد یکی از تجربیاتم در مورد خواص قرآن هست که داشتم سوره نور آیه 35 رو میخوندم پشت سر هم، تعدادش یادم نیست. بعد پشتش خوندم پشتش آیه الکرسی که داشتم میخوندم، یه لحظه حالت آلفا، حالت خوابالو، چشام بسته شد ولی داشتم رو زبونم داشتم تو دهنم میخوندم اینو، آیه الکرسی رو. بعد از آیه 35 نور یه لحظه دیدم روی آسمون 2 متر با فاصله از من یه دونه در از سمت راست باز شد، یه جاده ایجاد شد، جاده‌ای که مثل طناب، پهن‌تر از طناب، مثل جاده اصلی بود ولی روی آسمون بود. یه خانم که حضرت مریم بودن از اون در اومدن و آروم آروم که داشتن میومدن با لباس سفید و روبنده سفید داشتن به من نگاه میکردن و چشاشون لبخند میزد به من. داشتم از تعجب که مثلا حضرت مریم رو دیدم تو خواب، داشتم این صدا رو مثلا از تعجب میگفتم
طوری میکرد. ما ترکا نمیدونم حالا پارسایی این حالت رو میکنم، ما ترکا تعجب که بکنیم میگیم اینطوری که میکردم یه لحظه از خواب از اون حالت اومدم بیرون. این یکی از بعد اومدم که خواص آیه 35 سوره نور رو خوندم. خیلی 10 تا خواستش بود که حالا اون یکی ها جدا خیلی مثلا الهامات و نمیدونم خیلی چیزا هست، بریم بخونین تو گوگل بزنین خیلی خواص داره. خلاصه من یکیش رو که دیدم بین خواب و بیداری دیدم. و اینکه من اتفاقات ماورایی برام خیلی زیاد افتاده، اینجا عنوان نمی کنم. یکیشون رو بسته میگم، این شیاطین که داشتن منو اذیت میکردن، حالا یه صدای آقا، نمیدونم فرشته نگهبان بود یا هرچی بود، ماورایی بود، هرچی بود، تو گوش من واضح تو اون حالتی که داشتم اذیت میشدم به من گفت که آیت الکرسی بخون. بعد من خواص آیت الکرسی یعنی تو زندگی اصلا هر چقدر زیاد بخونی معجزه میکنه. من معجزات آیات و قرآن و اینا رو خیلی تو زندگی حس میکنم. قبلا که احساس یه چند دقیقه پیش گفتم من زندگی سختی داشتم و خیلی افسرده بودم و به خدا التماس کردم که به هم راه رو نشون بده. تو همون شب من خواب دیدم که توی یه جایی تاریک که به حالت فکر کنم جهنم برزخی باشه، نمیدونم چی باشه، اصلا عجیب غریب بود اون عالم. دیدم دارم همه قفلایی که تو همه جا هست دارم باز میکنم، همه قفلا رو باز کردم، حتی اون قفلایی که ضد سرقت و سخت بودنم به راحتی باز میکردم با یه حرکت. بعد از اون به بعد زندگی من الحمدلله خونه خریدن و ثروت و شادی و نشاط و آرامش اومد تو زندگی من. الان احساس میکنم الحمدلله خوشبخت‌ترین زن روی زمینم. دارم هر روز که قرآن میخونم واقعا انرژی مثبتش رو تو زندگی میبینم. حالا من طولانی نکنم صحبتمو. بعد من سال تقریبا 87 اینا بود، تو خواب دیدم که آقایون و جماعتی از آقایون و خانوما داریم با همدیگه دعای امام زمان رو میخونیم. دستامون حالت قنوت داریم، از ته دل التماسوار داریم دعای امام زمان رو میخونیم. پسر من که 7 ساله اینا بود کنار، یعنی یه پسری تعریف نکنم، خیلی پاکه، یعنی از الانم که هست نه که پسرم تعریفش کنم، کنار من وایساده بود و مثل ماها داشتیم با هم دیگه دعای امام زمان میخوندیم. یه لحظه یه آقایی تقریبا چند ساله بگم 40-45 ساله اینا، یه لباس سفیدی داشتن، ریش داشتن. بعد اومدن گوشه چشم پسر من که داشت اشک میریخت و نشون دادن، گفتن که به حرمت این اشک ظهور نزدیکه. اصلا الان دارم میگم یه حالتی. من خواب حالا نمیتونم بگم نگم، خواب اماما و پیامبر حضرت محمد و حضرت عیسی و حضرت مریم و امام حسین و اینا رو دیدم، به واضح دیدم و نمیدونم حالا و کسایی هم که فوت میشن سریع تو فامیل میان تو خواب من، مثلا حالاتشون رو میبینم. کسایی که گناهکار بودن تو زندگیشون، مثلا اهل غیبت بودن یا اهل دعا و طلسم و اینا بودن، عذاب واقعیشون رو من تو اون برزخ میبینم و نجات یافتنشون رو. حتی رفتم به مثلا به طرف گفتم که مثلا شوهرت داره عذاب میکشه حلالش کن، از ته اینقدر رفتم التماسش کردم، گفتم هر سری مثلا چندین بار داره میاد تو خواب من، تو حالتهای خیلی وحشتناک بود مثلا عذاب میکشید. بهش رفتم گفتم اینا. بعد این رفته بود دعا کرده بود و نذری داده بود مثلا به روح اون شوهرش مثلا یا امواتش. دیدم که نجات پیدا کرده، مثلا داره غذا میخوره، مثلا حالش خوبه اینطوری.
چرا حالا نمیدونم بحث چرا به اینجا کشید. بله فرمودید که من دیدم. توی خواب میدیدم چهرهشون رو. چهرهشون چون چندین سال پیشه چهرهشون حالت مثلا آدمای مؤمن مذهبی هستن، چیز نورانی قیافشون اونطوری بود. نمیدونم، من حس نکردم که امام زمان خودشون باشن، فکر کنم از نزدیکانشون بود، نمیتونم. درست. صداشون رو یادتونه؟ صداشون تو ذهنتون موند؟ صداشون ولی صدای آقا بود دیگه. بله گفت که به حرمت این. ببینید بعضی صداها روی ما تاثیر میذارن، تاثیر مثبت میذارن. مثلا ما با شخصی مصاحبه کردیم به اسم آقا شاهین. ایشون تجربه شهودی داشتن، ویدیوش از این بالا قابل دسترسه، میتونید ببینید. و خیلی تاکید داشتن روی چهره و صدا رو خیلی میگفتن که صدایشون صدای خاص و عجیبی بود. یعنی میگفتن ایشون 2 متر قدشون بود، خیلی زیبا بودن، از من قد بلندتر بودن. نه صداشون میگفتن صداشون خیلی صدای عجیبی بود. انگار نقطه عطف اون شخصیت در حالت فیزیکی صدا بوده. میخواستم ببینم که مال شما به همین صورت بود؟ اون صدا تأثیر گذاشت؟ نه من چون بله عادی بود. بعد من اینجا شک دارم که امام زمان باشن، چون من هر خوابی که دیدم در مورد اماما، پیامبر، حضرت مریم، اینا اونجا 101% میدونستم که نسبت بهش آگاهی داشتید که الان من مثلا اون یکی ها رو اینجا نه، اینجا من آگاهی ندارم مثلا بگم که حتما امام زمان بوده، چون اگه بود میتونم که مثل امامای دیگه که دیدم 100% آگاهی پیدا میکردم که ایشونن. از اینکه وقت گذاشتین تا اینجا ویدیو رو دیدین خیلی ممنونم. لایک یادتون نره تا انتشار یک برنامه دیگه. خدا نگهدار.